از اونجایی که تو پست قبلی همتون عاشق کلوچ گردویی لایجان شدید، امروز تصمیم گرفتم براتون کوکی لایجان درست کنم. خیلی آسونه ولی خب خوشبافت و خوشمزه است. بریم با هم درستش کنیم. دریا توفان داره وای، باد و باران داره وای، گیل مردای خانه آی نازنین جان لگی اوجا باده زن پستی بیدار هیکس گیل مردای خانه آی نازنین جان لگی دریا توفان داره وای، باد و باران داره وای، گیل